روشن بشه و این به رشد فکر کمک میکنه. لزوم نداره ما همیشه بگیم ما اولیم، ولی خب این به هر حال یک سنتی است که بعضی‌ها نمیفهمنش و یا انجامش نمیدن. در هر حال این ماجرای زنان یه ماجرای زنان نیست. حالا از اینجا به اینجا نقل میزنم که این وقتی که مثلا شما زندان زنان رو نگاه میکنید میبینید که این زندان زنان تمام ویژگی‌های زندان مردا رو داره، به اضافه یه چیزایی که به جنسیت برمیده و اون نکاتی هستش که روشنایی میافکنه حتی به سازوکار نظام زندان مردا. یعنی این فکر بسیار اشتباهی که ما فکر کنیم که مسئله اینجا مثل تئاتر باید تلفن‌ها اینا رو عمل ببندیم. بعد برای وقتی ما میگیم مسئله یا موضوعات زنان، یعنی میگیم موضوعات همه جامعه، یعنی موضوعات مردا، موضوعات خانواده، موضوعات جنسیتی، موضوعات، چون مسئله موضوع زنان از خصوصی ترین حریم اجتماعی رو که مسئله عشق، رابطه جنسی و خانواده که سلول یعنی نهاد پایه‌گذار جامعه است، در واقع اونو در بر میگیره. مسئله وقتی ما میگیم زنان تا مسائل سیاسی، در نتیجه ماجرای زنان یه ماجرای اجتماعیه و این فکر غلطیه که فکر کنیم که موضوع زنان با مردم مربوط نیست. یعنی و اینکه مردها اونقدر شامل این موضوع نمیشن، مردها کاملا شامل این موضوع میشن و هر وقت که ما وارد موضوع زنان میشیم در واقع وارد موضوع مردها میشیم، وارد موضوع کل جامعه میشیم. به همین دلیل هستش که در مقولات تحقیقی معمولا میگن مناسبات جنسیتی. مناسبات جنسیتی به این معنی که همه رو در بر میگیره، فقط مسئله زنان نیست. البته حقوق زنان در این مناسبات جنسیتی جایگاه ویژه‌ای داره. در مورد مسئله زندان همینطور بوده و در مورد مسائل دیگه هم همینطوره. حالا ما با توجه به این مقدمات میتونیم وارد موضوع صحبتمون بشیم که مسئله جنبش‌های اجتماعی اخیر در ایران هست و نقش زنان دیروز و امروز. خب اینجا باز برمیگردیم با همون ماجرای دیروز و امروز که در مورد زندان هم گفتم، یعنی که ما دیروزمون به امروزمون و امروزمون به فردامون مربوطه. اگر فکر کنیم زمانی که ما میتونیم به امروزمون برخورد داشته باشیم، یک نگاهی داشته باشیم بدون اینکه به دیروزمون نگاه کنیم، فکر می‌کنم بزرگترین اشتباه و بدون اینم آینده وجود نداره. یعنی منظورم نگاه به آینده وجود نداره. اگه بر سر این موضوع توافق کنیم، وقتی که ما میگیم دیروز باید تعیین کنیم ببینیم دیروز رو از کی میگیم. من وقتی که میگم دیروز از معاصر میگم. معاصر وقتی که میگم از انقلاب مشروطه میگم. یعنی به یک دلیل خیلی مشخص که تمام اون معضلات فکری که در انقلاب مشروطه در ایران اتفاق افتاد، همون معضلات امروز به شدت بیشتری مطرحه. یعنی در سال 1906 تا 11 که در ایران انقلاب باز میلادی میگم در ایران انقلاب مشروطه شد، در اون زمان معضل‌هایی مطرح بود که این معضل‌ها رو مورخان کار کردن، مورخان زیادی کار کردن، از جمله ژانت آفاری که کارهای خیلی خوب که آقای فریدون آدمیت خب به هر حال فکر می‌کنم همه میشناسن، همایون ناطق، خانم ژانت آفاری، آقای امانت، بقیه و کار کردن سر این موضوع و برای همه مورخان و همه کسانی که کار کردن سر این موضوع توافق نظر دارن و خانم آفاری هم این رو میگه که مسئله مشروطه بعد از انقلاب اسلامی دوباره مطرح شد. یعنی وقتی که مشروطه این اتفاق افتاد، بعداً در زمان شاه، یعنی مبارزان زمان شاه، اصلا توجهی به مسائل زمان مشروطه نداشت. این خودش سواله، یه پرسشه که چجوری این قطع صورت گرفت. یعنی چطوری ممکنه که ما راجع به مشروطه خیلی فکر نمی‌کنیم تا وقتی انقلاب بین دیومه اسلامی شد و بعد از اون بودش که وقتی که خمینی‌ها مسئله فضل‌الله نوری، چون آقای خمینی خیلی روشن گفت که فضل‌الله نوری پدربزرگ فکری من، حتی اسمش رو دوباره در ایران احیا کردن و تازه در اون موقع بود که به یک معنای روشنفکران به اصطلاح چپ یا دموکرات متوجه شدن که این یک موضوع خیلی مسئله چیزی پدربزرگای فکری ما کیان؟ چون آقای خمینی میگفت پدربزرگی فکری من، حالا اون کلمه پدربزرگ ممکن بکنه میراث من
شیخ فضلالله نوری در زمان مشروطه که اونجا شیخ فضلالله نوری رو در زمان مشروطه اعدام کردن انقلابیون، یعنی به دار زدن و به حکم بعضی از روحانیون مشروطه خواه. یعنی فضای اون دورانی رو که شما در ایران نه سطح سواد به اندازه انقلاب 1979 مثلا میگم 57 احتمالا اینم میلادی 1979 سطح سواد در ایران 30% دخترها دانشگاه دختر بودن. جامعه ایران یک توسعه اقتصادی مدرن رو طی کرده بود در دوره مشروطه، شهرنشینی گسترش پیدا کرده بود. در دوره مشروطه هیچ کدوم از اینا نبود، ولی در دوره مشروطه شیخ فضلالله نوری اعدام شد، یعنی به دار زده شد توسط یعنی پدر بزرگ فکری آقای خمینی و اسلامگرایان در ایران. و حالا من نمیگم دار زدن، خب چون من مخالف اعدامم، ولی میخوام موضوع تاریخی رو بگم که چه مسائلی رو مملکت ما معضلات، یعنی چه تناقض‌هایی رو تاریخ معاصر ایران مطرح می‌کنه که شما در انقلاب مشروطه شکست اسلامگرایان داریم، به یه معنا شکست اسلامگرایان و خب البته آقای آجودانی که خیلی کار درخشانی هم در مورد مسئله مشروطه کردن، خب ایشون گفتن که نه، این میشه گفت که مشروطه خودش هم یه جور شکست بوده به خاطر اینکه یه جور توافق سازشی صورت گرفت، حق وتو برای روحانیون انجام شد. ولی همچنان که در نامه خیلی جالبی که خود ایشون چاپ کرد مصطفی رحیمی جوابی بهش داده بود که نه، این یه پیروزی بود، مشروطه یه پیروزی بود، منتها وقتی که این پیروزی اتفاق افتاد با توجه به شرایط زمان اسلامگرایان عقب نشستن، ولی تمام اهداف مشروطه انجام نشد، ولی بخش مهمیش انجام شد. از جمله پارلمان تأسیس شد، مسئله به اصطلاح دموکراسی مطرح شد و توسعه اقتصادی مطرح شد. منتها بعداً مسئله دیکتاتوری، یعنی شاهان پهلوی، وقتی که سلسله پهلوی آمد، خب این تحلیل منه، سلسله پهلوی توسعه اقتصادی مدرن رو ادامه داد. یعنی من فکر می‌کنم که اصلاحاتی که شاهان پهلوی دادن و از جمله در مورد مسئله زنان اصلاحات مثبتی بود، فکر نمی‌کنم این اصلاحات منفی بود، چون خیلی این بحث بود که همه گفتن، یعنی خود من یا همه ما فکر می‌کردیم که خب این به چه درد می‌خوره. را فرض کنیم وقتی دیکتاتوری به چه درد می‌خوره قانون حمایت خانواده، وقتی دیکتاتوریه به چه درد می‌خوره، ولی اینطوری نبود. یعنی بعدها وقتی ما کار کردیم و فکر کردیم، من حداقل به این نتیجه رسیدم که نه، خب مسلمه که جامعه ایران در این دوره تغییر کرد و همین تغییراتی که مقاومت‌های بعدی رو در مورد جمهوری اسلامی به وجود آورد، یعنی یک جمعیتی از زن‌ها رو متولد کرد که این زن‌ها از روز اول گفتن نه به حجاب و همه اینا. خب اینا حاصل این توسعه بودن. منتها یه مشکل اساسی وجود داشت در این سلسله پهلوی و اون مشکل اساسی دیکتاتوری بود که مشکل کمی نیست. یعنی در واقع چیزی که به هر حال در تحلیل در کتابی که متاسفانه الان تموم شده و من بعضی از کتابام چند تاشو آوردم که بیشترش ادبیاته و البته ادبیات به این معنی نیست که اینا خوندنی نیست، من خواهش می‌کنم اینا رو بخونید، ولی خب منظورم کتابی رو که این تز رو درش مطرح کردم اون تموم شده و امیدوارم تجدید چاپ بشه به فارسیش و به زبان فرانسه‌اش قابل دسترسه در انتشارات دانشگاهی فرانسه، حتی چاپ الکترونیکیش هم هست اگر کسایی بخوان اون رو به زبان فرانسه بخونن. و اونجا این تز، این فکر مدرنیت مسلح شده رو من مطرح کردم که شما در اون دوره پهلوی یک مدرنیتی داریم که این مسلح میشه. چرا؟ برای که مدرن هست، ما نمیتونیم بگیم این قلابیه، ما نمیتونیم بگیم مثل اون موقع که این یه دکوریه که هیچ فایده‌ای نداشته، نمیتونیم بگیم که مثلا رفرمایی که رضا شاه کرد، رفرمایی که دنبالش رو بیشتر رضا شاه شروع کرد و بعدش محمد رضا شاه شروع کرد، از جمله کوتاه کردن دست روحانیت از و حتی برخی از روحانیت مشروطه هم طرفدار این سکولاریسم بودن، از جمله روحانیون مشروطه خواه و دست اسلامگراها رو در واقع کوتاه کرد. نمیتونیم بگیم اینا مثبت نبوده برای جامعه ایران و نمیتونیم بگیم که ورود دادگستری مدرن، ورود صنعت مدرن، ولی
دیکتاتوری و استبداد باعث شد که این رفرم ها و این اصلاحات نتونن میوه های اصلیشون رو داشته باشن، یعنی در واقع اینا مسله شدن. و نمونه خیلی روشنش برای که بحث دیروز و بحث زنانه در صحبتی هستش که خانم معناز افخمی میکنه، مثلا فرض کنید راجع به سخت جنین، حق سخت جنین در ایران، خودش به عنوان کسی که به هر حال در سازمان زنان ایران فعال بوده و کار کرده میگه ما نمیتونستیم تبلیغ کنیم. میدونید در جامعه مدرن مثلا شما خودتون در کانادا زندگی میکنید، وقتی یک رفرمی، یک اصلاحاتی میخواد انجام بشه، این اصلاحات نمیتونه کاملا پیگیر باشه اگر همراه اون آموزشی صورت نگیره، اگر همراه اون تبلیغاتی صورت نگیره. مثلا در کانادا همه که با سخت جنین موافق نیستن، یه سری مذهبیای افراطی کاتولیک و اینا وجود دارن که اینا قطعا مخالفه. همچنان که من در مورد فرانسه کار کردم میدونم که چنینه، حتی امروز و حتی مثلا 2-3 سال پیش در اسپانیا سخت جنین رو برگردوندن، یعنی قانون آزادی زن‌ها موقعشون بر بدنشون همیشه میتونه برگرده. اینجوری نیستش که یک بار شما اینو به دست آوردین این حقو، مثل حق همجنس‌خواهان همطور، یعنی میتونه فناتیکای مذهبی، کسانی که ایدئولوژی‌های مذهبی سیاسی اینا همیشه مخالف اینان، حالا چه در آمریکای تی پارتی باشه، چه در کانادا باشه، چه در ایران اسلامگرایان باشن، چه یهودیان افراطی اسرائیل باشن، افراطگرایان یهودی اسرائیل باشن، اینا مهمترین مسئله فکرشون همین مسئله، یعنی یکی از معضلاتی که مسئله سیاسیش میکنن مسئله جنسیته، حالا چه حقوق همجنسگرایان چه حقوق زنان، در همه این نهله ها با هم یکی. در مورد اسلامیستا هم همینطوره. وقتی که شما میخواین رفرم کنید، مثلا در جامعه فرانسه وقتی میخواستن ازدواج همجنسگرایان رو به رسمیت بشناسن، کلیسای به اصطلاح افراطگرایان کاتولیک و اوانجلیستای پروتستان و یهودیان افراطی و اسلامگرایان فرانسه، بس که در فرانسه هم هستن دیگه اسلامیستا، همه‌شون با هم وحدت کردن و یک کمپین‌های خیلی وسیع رو انداختن که این اتفاق نیفته. اگر کمپین وجود نداشته باشه، اگر آموزش وجود نداشته باشه، خب اینا میتونن ببرن خیلی راحت. بنابراین یک توازن قوا دموکراسی چیزی نیست که یه دفعه از آسمون مثلا یه سری رفرم‌ها اصلاحات میفته بعد یه عده‌ای خب این دیگه قطعیه و برگشت ناپذیره. اگر در جامعه این سازوکار دموکراتیک وجود نداشته باشه، این رفرم‌ها نمیتونن وسعت پیدا کنن و این اتفاقی که افتاد در دوره دیکتاتوری پهلوی و این اتفاقی که آقای داریوش همایون به عنوان یکی از برجسته‌ترین روشنفکران سلطنت طلب این رو در کتاب دیروز امروز فردا که اسمش هم همین دیروز امروز ایناست خیلی قشنگ توضیح میده که شکست چی بود و چرا این اصلاحات نشد، چرا نتونست انجام بشه و چرا طبقه متوسطی که شاه خودش بهش پروار داده بود علیه شاه بلند شد. چون واقعیتش اینه که انقلاب ایران در سال 1979 شهرها کردن، انقلاب شهری بود. روستاییان خیلی دیر و حتی شاید تا آخر خیلی کم بریم. البته ما فراموش نمی‌کنیم که یک مهاجرت‌های وسیع از روستا به شهر وجود داشت و اینا حاشیه‌های شهری رو تشکیل دادن که از نیروهایی بودن که تو خیابونا بودن. منتها روستاییایی که تو روستا بودن و حتی طبقه کارگر خیلی دیر به انقلاب پیوست و شما تعیین کننده بود مسئله نفت کارگران نفت، ولی خب این انقلاب در واقع از شهرها شروع شد و کانون‌نویسندگان وقتی شبای شعر رو گذاشت، نمیدونم برای دوستانی که اون موقع یادشونه که تو ایران بودیم و اینا، برای یک انقلاب شهری بود و روشنفکران در صف جلوی این انقلاب بودن و این روشنفکران هیچ توجهی به مسئله مذهب نداشتن، هیچ نقد جدی به خمینی. درسته که یه عده زیادشون با خمینی همکاری نکردن، یعنی خمینی که وحدت هم با کسی نمی‌خواست، میگه ما با هیچ کس وحدت نمی‌کنیم، همه با ما، نه ما، یعنی اصلا درکی که از وحدت بودی نبود که ما با هم در مورد در گفتار خمینی وحدت یعنی همه با من. بنابراین بقیه، ولی چپ، ولی دموکرات‌ها، ملی مذهبی‌ها، همه خود جبهه ملی وقتی که زمانی که رفتن و با خمینی پشت خمینی قرار گرفتن، در واقع ایده به خاطر این بودش که نه که عاشق اسلامگرایان باشن، به خاطر اینکه اساساً نقدی
به اینکه بدیل این چی میخواد باشه و چه اتفاقایی میتونه بیفته با آمدن اسلامگرایان وجود نداره. همه فکر می‌کردن که کپی انقلاب روسیه است، یعنی مثلا اونا میرن اسب و زین میکنن، همون اشتباهی که آقای بازرگان هم کرد. میگفت ما بارون میخواستیم سیل آمد. بارونی که اونا میخواستن این بودش که خب اونا اسب و زین کنن بقیه سوارش بشن دیگه. یعنی اصل قضیه این بود. آقای فروهر اینطوری فکر میکرد که وزارت پذیرفت و بعداً کشته شد. آقای امیررضا اینجوری فکر میکرد که بعداً اون تجربه هولناک و اون همه زندان و سرکوب انجام شد. آقای بنی صدر حتی به عنوان یک اسلامگرای اون موقع که در همین پاریس، در اون نفوذ شاتوی پاریس حرفای خمینی رو یه جوری ترجمه می‌کردن که خبرنگارای خارجی دم نکنن، چون واقعیت اینه که خمینی میگفت همه چیز به شرط اسلام، ولی اینا یه جوری ترجمه می‌کردن که اونا بگن این اسلامه نیست و خودشون هم فکر می‌کردن که میتونن خمینی رو مهار کنن، یعنی اسلامگرایان میتونن مهار کنن. این اشتباه بزرگ تاریخی که اتفاق افتاد، این اشتباه رو خود حکومت پهلوی هم درش مؤثر بود. این در واقع چیزی رو که من مطرح می‌کنم اینه که سه تا یک مثلثی وجود داشت در این مدرنیت مسلح شده. اولین بالا و در نوک این مثلث خود شاه و دربار و حکومت پهلویه که اساساً فکر می‌کنه که دموکراسی برای جامعه ایران لازم نیست، فقط توسعه اقتصادی لازمه و بعد میاد خودش. و به همین دلیل هم جامعه‌ای رو که کاملاً رشد یافته بود نمیذاره که اقشار متوسط در قدرت شرکت کنن، چون دموکراسی یعنی یه جور مشارکت در قدرت و اونا خودشون علیه حکومت بلند میشن. و بعد از اون مذهبی‌ها هستن که همون ارتجاع سیاهی رو که ایشون میگفتن، منتها این ارتجاع سیاه رو بهش میدون میدادن برای که سرکوبی که نیروهای چپ و بقیه نیروهای دموکرات جمهوری ملی همه سرکوب می‌شدن، کسانی که از همه بیشتر تریبون داشتن خب خود مذهبی بودن و مساجد بودن و حکومت و مدارس اسلامی بودن. یعنی تنها نیرویی که میتونست با مردم حرف بزنه بود در بود کیا بودن؟ خب اینا بودن که میتونستن این کار بکنن. در نتیجه این هم دوم مثلث سوم هم روشنفکران چپ، سکولار، جبهه ملی و که اساساً ایده‌های ضد دموکراتیک داشتن. حالا این ایده‌های ضد دموکراتیک چی بود؟ یه بخشی که فکر می‌کردن با یک نوع مارکسیسم ابتدایی، چون مارکسیسم حتی اگه مارکسیسمی خوانش‌های متفاوتی از مارکسیسم وجود داره، ولی مارکسیسمی که مسلط بود این بود که دموکراسی دکور بورژوازیه، مثلا چیز زیاد مهمی نیست، یه چیزیه که برای طبقه اغنیاست، آزادی مال اغنیاست، اصل قضیه فقط نانه، فقط کاره. خب این فکر چپ. جبهه ملی و اینا که فکر می‌کردن که اصل قضیه امپریالیسمه، یعنی ما باید با استقلال پیدا کنیم و مسئله حل بشه. اینا مجموعه این مثلث باعث شد که انقلاب ایران برخلاف انقلاب مشروطه که آقای آدمیت به درستی مطرح می‌کنه میگه پیشروان انقلاب مشروطه که خیلی تعدادشون هم کمتر بود از زمان انقلاب بعدی، همشون آزادی خواه بودن. و شما اگر ادبیات اون دوره مشروطه رو نگاه کنید یا بعد از مشروطه رو نگاه کنید، رضا میرزا رو اصلا آزادی یکی از تمای اصلی تصنیف‌های عارف قزوینی، همش تمش آزادیه، همش آزادی. مال ما هم در انقلاب 79 این بود، ولی آزادی که میگفتیم درکی از این نداشتیم که این آزادی نمیتونه باشه آزادی استقلال جمهوری اسلامی، چون وقتی که شما بگین جمهوری و اسلامی هم بهش اضافه کنید این قضیه آزادی تموم میشه. استقلال ممکنه بمونه چون میگم ما مستقلیم ضد امپریالیسم و هر چیز، ولی آزادی نمیتونه وجود بیاد وقتی که یک مذهبی به یک ایدئولوژی مسلط میشه به یک ساختار. و این یه چیزی بود که غایب بود. در مورد مسئله زنان، برای برگردیم به دیروز، من حالا یک کتابی رو به زودی ما هم روام در میاد که در مورد سیمون دو بووار بود و جوانان ایرانی، چون من برای این کتاب رمان آخر همین از آینه بپرس که کار میکردم، یکی از شخصیت‌های این رمان یه جوان ایرانی و به خاطر اینکه من همیشه با جوانای ایرانی گفتگو دارم، کتاباشون میخونم، هر چیزی که تو ایران هست به دست من میرسه، چون تبعید یعنی در واقع دوره اینترنت مثل دوره مثلا کسانی که از جای مثلا دوره مثلا روشنفکران شیلیایی و اسپانیایی و اینا نیست. شما اسکایپ دارین، شما
تلویزیون‌های مختلف داریم، شما اینترنت داریم، میتونیم با جوونا صحبت کنیم، میتونیم کاراشون بکنیم، اونا میتونن کار ما اونا کار ما رو کمتر میتونن بکنن، ولی ما کار اونا رو راحت میتونیم بکنیم. و من همیشه برام جالب بوده، فارغ از عقیده، فارغ از اینکه چی فکر میکنم، همیشه سعی کردم سینمای ایران، موزیک ایران، جوونای ایران رو در جریان باشم. و وقتی که اینا رو در جریان بودم، ولی دوست داشتم بیشتر بفهمم برای که بتونم بنویسمش و در نتیجه به بلاگای جوانای ایرانی رو دنبال می‌کردم، به طور خیلی وسیع دنبال کردم و اونجا متوجه شدم که و قبل از اونم متوجه شده بودم، چون در جریان جنبش 1 میلیون امضا، وقتی در حمایت از جنبش 1 میلیون امضا تو فرانسه خب کار می‌کردیم، برای یکی از دلایلی که اونا جایزه سیمون دو بووار گرفتن این بود، اصلا این کارهایی بود که انجام شد در فرانسه. اونجا هم دقت کرده بودم که چجوری این چهره دو بووار، سیمون دو بووار که احتمالاً شما باید بشناسید، من یک زن نویسنده و یک زن فمینیست و یک زن روشنفکر، چقدر برای جوانای ایرانی جالبه، حالا چه اهل ادبیات بشن چه اهل جنبش زنان بشن. و حالا این کتاب بعدی رو در مورد سیمون دو بووار که می‌نوشتم و جوانای ایرانی که به زبان فرانسه است و ما در میاد، اونجا متوجه این موضوع شدم که الان یعنی ما داریم برمیگردیم با همون معضلی که برای ایران دوره مشروطه مطرح بود، ولی به یک شکل جدیدی، یعنی مسئله زنان و آزادی زنان جوری که امروز در ایران مطرح میشه از زاویه آزادی مطرح میشه، چیزی که قبلا نبود. یعنی موقعی که ما در ایران، من خودم مارکسیست و مبارزه بودم و آزادی خواه بودم، در این شکی نیست، ولی درکی که از آزادی داشتم اصلا این درکی نبود که امروز من دارم و درکی نبود که بخشی از جوانای ایرانی امروز دارن. حالا میتونیم راجبش بعداً بحث کنیم. ولی مثلا فمینیسم در دوره قبلا، در دوره مثلا انقلاب، تقریبا یه جوری نسبت بهش سوء ظن وجود داشت در میان گروه‌های چپ، به جز یک عده خیلی خیلی محدودی. و در مورد بقیه وقتی من میگم چپ، نه که چپ‌ها فقط این سوء ظن شدن، بخاطر اینکه چپ‌ها خیلی وسیع بودن و از همه جلوتر بودن مسائلشون. برای همین من نقد چپ رو لازم‌تر می‌دونم، برای که وقتی که مثلا گروه فدایی‌ها، گروه پیکار، گروه بقیه می‌تونستن صدها هزار جوان رو بسیج کنن، مجاهدین که خب به هر حال از زاویه مذهبی وارد قضیه می‌شدن، ولی بقیه که از زاویه غیر مذهبی وارد قضیه می‌شدن نفوذ خیلی زیادی تو دانش آموزا و دانشجو داشتن. ولی توی یکی از چیزایی که توی کتاب من نوشتم اینه که تو کتابخونه دانشجویی صنفی زمان ما نبود اینجور کتابا. میدونید کتابایی که بود و بیشتر بحثایی که بین ما اتفاق میافتاد بحثایی بودش که مهم نیست، وقتی سوسیالیسم باشه مسئله زنان حل میشه. این نگاه بود و وقتی انقلاب ایران شد و خمینی بعد از در 8 مارس، اولین 8 مارس بهار آزادی، یعنی 8 مارس 1979، شب قبلش در ایران که آقای ناصر مهاجر و مهندس نعمتی دو تا کتاب خیلی جالبی رو راجع به اون دوره تهیه کردن با همه کسایی که اون موقع رفته بودن که این کتابا واقعا قابل خوندن، یعنی توصیه می‌کنم که حتما نگاه کنید، یعنی به عنوان یه سند تاریخی داشته باشید. برای اینا در اون موقع من یادمه که من خودم وقتی که زن‌ها آمدن تو خیابون و یه تظاهرات خیلی خودجوشی شد، چون خمینی گفت زن‌ها نمی‌توانند در وزارتخانه‌ها لخت بروند. منظورش از وزارتخانه‌ها همه جا بود، چون مثلا وزارت آموزش پرورش مدارس رو در بر می‌گیره، وزارت بهداشت بیمارستان‌ها رو در بر می‌گیره، همه اینا بود. گفت لخت. بعد خب لخت، کسی که لخت که نمی‌تونه، ولی لخت در زبانمون و در زبان خیلی از این اسلامگرایانی بودش که بی‌حجاب، یعنی زنی که بی‌حجابه برهنه است و این خودش یک فکر، وقتی ته فکر رو نگاه می‌کنید یک فکر بسیار ضد زن نشون میده، ولی خب کسی توجه زیادی به این حرفا نداشت. خب بعد همه می‌خندیدن، میگفتن که خب این یه جوری به حساب دهاتیگری می‌ذاشتن، در صورتی که یک چیز ایدئولوژیکه، یک فکر ایدئولوژیکه، یک بیان ایدئولوژیکه. این نیستش که آقای خمینی نمی‌فهمه، اینه که ما برنامه‌ای که برای شما می‌خوایم اجرا کنیم اونو داره به ما میگه و زنای پرستار و معلم و اینا فوری فهمیدن، ولی نه زنایی که تو سازمان سیاسی متشکل. این جالب، یعنی زنایی که پرستار و اینا بودن
مادر خود من که ماما بود و مثلا خاله من که تو مددکاری شما دیگه همین چی لخت چیه این حرفا چیه. بعد باید رفت توی خیابون پرستارا. اگر شما یه فیلمی هست که این فیلمو به گروه زنان فرانسوی تهیه کرده که خانم کلودین نویر که از فرانسه ببخشید فکر کنم اسمش غلط گفتم ولی زیاد مهم نیست، اسم کوچیکش به هر حال کلودینه و اون در سایت اختصاصی خودش این فیلمو رنگی داره. یه فیلم 10 دقیقه‌ایه که اینا وقتی از فرانسه رفتن اونجا تو اون تظاهرات شرکت کردن. کیت میلت که فمینیست امریکایی بود از آمریکا آمد که اونجا کار میکرد با مثلا رضا براهنی کار میکرد با کسانی که روشنفکرانی که بودن که اون موقع علیه سانسور رو در آمریکا فعالیت میکردن و خود کیت میلت که یک زن نویسنده و مجسم نقاش و به هر حال هنرمند امریکایی که کتابی نوشت به زبان انگلیسی به اسم در ایران، البته به فرانسه‌اش هست در ایران و خیلی جنجال برپا کرد و اون موقع تهران وقتی که رفته بود به دعوت دانشجویان یعنی فمینیستای ایرانی که تروتسکیست بودن طرفدار گروه تروتسکیستای ایرانی بودن. چون جالب یادمون بیاد که اون موقع چپای ایرانی از خیلی متنوع بودن، یعنی همه جور بودن، منظورم از توده‌ای تا ضد توده‌ای تا خط 3 تا خط 4 تا خط 5 هم حتی رفته بود. داره اینا هر حال بحثای دیگه است. ولی من در طول نوشتن این کتاب که تقریبا یه سالی داره طول میکشه تمام اون دوره رو دوباره یه مروری کردم و متوجه شدم که ما سرمون یعنی متوجه بودم قبلا ولی دوباره این شوک بهم وارد شد که چجوری میشه آدم واقعیت رو نبینه، بلکه وقتی ایدئولوژی هست تو میتونی با اون عینکی ببینی که مثلا یه پرستار یا یک زن دکتر یا یک زن تحصیل کرده که تو این ایدئولوژی نیست میفهمه فوراً منافعش کجاست، منافع خودش شخصا به عنوان یک آدم کجاست. ولی یک آدمی که توی حزب سیاسیه ممکن اون حزب سیاسی بهش بگه که نه این منافع تو نیست و این منافع حزبی ایجاب بکنه که این خانوم بذاره زیر پا. کما که این اتفاقی که افتاد توی اون موقع در تظاهرات زن اتفاقی افتاد و خب صدها هزار زن رفتن تو خیابون و بعد که من داشتم مجله ها رو مرور می‌کردم و جمله این کتاب خیلی خوبی رو که من ناصر مهاجر دیدم که تمام به گروه‌های چپ دعوت میکنن که برین خونه، بازرگان هم دعوت میکنه برین خونه، آقای طالقانی هم دعوت میکنه برین خونه، شلوغ نکنین. آقای خمینی حرفی زده، بعد خمینی هم طبق معمول بر اساس اینکه خیلی زرنگ بود سکوت کرد، برای که اون همیشه میذاشت بقیه شلوغی‌ها رو بکنن. بعد این سکوت تبدیل شد که نه یه حرفی بوده گفته شده این قانون قرار نیست بشه، ولی نشون به همون نشونی که نه تنها در محلهای کار اجباری شد تو خیابونم شد، بعد گشت ارشادم درست شد، بعد نمیدونم نقلیه به محل، یعنی یک پروژه سیاسی کنترل و سرکوب با ابزارسازی از مذهب درست شد و حجاب شد یک وسیله برای کنترل همه جامعه نه فقط زنان. چون که کم کم شروع شد که چجوری با هم گرا بریم، چجوری یعنی مدل انسان الگوی اسلامی نوین که می‌خواستن درست کنن و این الگو رو تو زندان‌ها پیاده می‌کردن و ولناک، یعنی تو کتاب که متأسفانه اونم تمام شد نیاوردم، توتالیتاریسم اسلامی پنداری یا واقعیت، اونجا اینه که این الگو چه چیزی رو میده، چه انسانی رو میآفرینه، چه آینده‌ای در انتظار این الگو هست و زنان چه نقش مهمی در این الگو دارن. یعنی این برمیگرده به مسئله امروز ما، به مسئله دیروز ما. قبلا ما فکر می‌کردیم که زنان یه مسئله فرعیه، این بعد از اینکه انقلاب اجتماعی شد حل میشه. هیچ چیز حل نمیشه. باید بتونه هر انقلابی که به مسئله زنان توجهی کنه و اون موقع سیمون دو بووار در یک کنفرانسی در پاریس که من فتوکپیشو پیدا کردم چون این هیچ جوری چاپ نشده بود پیدا کردم در دفاع از کیت میلت گفته ما زمان شاه علیه حکومت، علیه دیکتاتوری، علیه سانسور مبارزه کردیم. امروز به ما میگن شما حق ندارید در مورد تظاهرات زن حرف بزنید در ایران، چون که این انقلاب ماست، چون بعضی از دوستان خودمون اینو میگفتن و بعداً مسائل حل میشه. ولی من به شما میگم که انقلابی که به زناش بد رفتاری کنه هیچی حل نخواهد شد و بدتر خواهد شد. به همین اتفاق یعنی مسئله مناسبات جنسیتی در مرکز مناسبات سیاسی و اجتماعی قرار داره و این یه نکته‌ایه که اگر امروز هم متوجه نباشیم مسائل امروز رو هم نمی‌تونیم ببینیم.
خب این برمیگرده به دیروزون. وقتی که انقلاب اتفاق افتاد و وقتی که اونا پروژهشون رو اجرا کردن و سرکوب کردن، یعنی همون کسانی که به زنها گفتن برید خونه، بعدا اومدن دنبال خودشون تو خونه ها. قضیه برش شد که گفت که اول میان همسایه‌مو، من میگم مهم نیست کارمون، بعد میرن سراغ اون یکی، بعد میرن سراغ آخرش خودم. برای ایرانی‌ها هم همین اتفاق افتاد. یعنی کسایی که میگفتن زنها برن تو خونه، یه عده میگفتن اینا پارتوپوستی ان، سلطنت طلبن، حجاب چیه، این مسائل فردیه، ولش کنیم فلان اینا بعداً اومدن دنبال خودشون، بعداً در زندان‌ها رو باز کردن، بعداً یعنی همون موقع اول که کردها رو شروع کردن، بعد از کردها و زنها اول، بعد یواش یواش رفتن سراغ ترکمن‌ها، خلق ترکمن از جمله توماژ بگیم توماژ مختوم واحدی. بله درسته، رهبران خلق ترکمن که اونجا اونا رو جسدشون رو بعدن پیدا کردن و برای همون چیزایی که بعدن هم که البته اونا رو به گردن نگرفتن. ما به اونا میگیم قتل‌های فراقانونی، برای قانونی که وجود نداره در جمهوری اسلامی، ولی تو همون قانون خودشون به عمل زندانیان رو گرفتن، اونجا کشتن تو زندان خودشون، ولی در بیرون میکشتن، به شکل‌های مختلف مینداختن جسدا، چیزی که بعدن در قتل‌های موسوم به زنجیری اتفاق افتاد و مختاری و پوینده و بقیه فروهرها و بقیه شامل این ماجرا شدن. یعنی ما وارد یک دوره سرکوب جدید ایدئولوژیک شدیم که این سرکوب جدید ایدئولوژیک ماهیتش توتالیتر بود. چرا توتالیتر؟ برای که نظام شاه دیکتاتور بود و سرکوب سیاسی میکرد. برای سرکوب توتالیتر همه حوزه‌های زندگی رو در بر می‌گیره. نوع لباس پوشیدن، نوع غذا خوردن، نوع نوشیدن، برای یک ایدئولوژی و این زندان‌ها رو بهش یک جلوه دیگه داد و شکنجه شد تعذیب. شکنجه شد تعذیر یعنی که شما میاد، یعنی حتی کلام رو عوض شد. یعنی و وقتی که میرفتن در سازمان ملل میگفتن که من در اون کتاب آوردم، میگفتن که ما شکنجه نداریم، ما زندان سیاسی نداریم، اینا بر اساس فرهنگ ماست و ما انسان سازی میکنیم. یعنی در واقع این آقای لاجوردی انسان سازی کرد و امروز هم وقتی که شما فیلم ماجرای نیمروز رو نگاه میکنید که 67 دوره 60 رو از زبان ایدئولوژیک خودشون بازسازی میکنه. اون فیلمایی که ساختن اخیراً حتما بعضی دیدین دیگه، بعضی دیدین ماجرای نیمروز که خیلی از نظر تکنیکی و سینمایی فیلمای فیلمای جالبی هستن، یعنی فیلمایی که پرفروشن، چون تا یه دوره جمهوری اسلامی سکوت میکرد، نمیگو اصلا میگو وجود نداره. یعنی دوره 60 رو سعی میکرد مخفی کنه. بعدن که نسل جوان ایران مثلا حتی در انتخابات خود موسوی مورد سوال قرار گرفت، خود کریمی مورد سوال قرار گرفت که شما چی گفتید وقتی که منتظری حرف زد و بقیه، خب اینا شروع کردن ازشون سوال کردن. الان اینا دارن جواباش رو مینویسن، یعنی یه تاریخ دیگه مینویسن راجع به این دوره و این تاریخ رو به شکل سینما مینویسن، بلکه با تصویر بهتر میشه با نسل جوان حرف زد و این اتفاقای تازه‌ایه که تو ایران داره میفته و اینا هم تازه بهش نقدای خیلی جدی البته کردن، دوستانی که این کار کردن از جمله خب مثلا خود مهدی اصلانی راجع به این موضوع نوشت، ولی هنوز جا داره که راجع به این نوع جدید کاری که صورت میگیره و خود فیلمو که شما نگاه میکنید میبینید که اینجا میگه که ما داریم انسانسازی میکنیم. یعنی ما با این زندانیا بحث ایدئولوژیک میکنیم، هر بحثی از شکنجه وجود نداره. اینجا سامپاتی میکنیم. بله، ما اینجا پاسدارا آدمای آموزش دهنده هستن و اینا آدمایی هستن که میخوان بکشن، میخوان ترور کنن. یعنی صحنه اینجوری چیده میشه. صحنه دوره 60 اینجوری چیده میشه. در مورد زنان همین بود. میگفتن ما میخوایم بسازیم و حتی کسانی مثل زهرای رهنورد که بعداً خودشون در حصر قرار گرفتن با کمال تأسف و مسلماً من از حقوق خانم رهنورد دفاع میکنم، ولی خانم رهنورد یکی از تئوریسین ها و یکی از نظریه پردازهای حجاب اجباری بود در اون زمان. یعنی میخوام این تغییر رو بگم، یعنی میخوام بگم که این ایدئولوژی و خانم رهنورد از بی‌حجابی به حجاب، یعنی یک فکر ایدئولوژیک بود، یعنی یک فکر ایدئولوژیک بود که فکر میکردن که میشه و میگفتن اینا فمینیسم غربی مال ما نیست، فمینیسم مال غربه، ما میخوایم یک راه
اسلامی آزادی زنان پیدا کنیم. چپ میخواست یک راه سوسیالیستی پیدا بکنه، اسلامیان گفتن ما یک راه آزادی اسلامی پیدا کنیم، رهایی اسلامی پیدا کنیم که این رهایی اسلامی خیلی بهتر از فمینیسم غربی. آقای دکتر شریعتی در کتاب فاطمه هست میگه، خیلی روشن میگه بعد زن غربی تو کتابخونه هستن، تو دانشگاه هستن، کار میکنن، آزادی دارن، ولی آزادی سم غربی، یعنی در واقع چیزی رو که باش مخالفن آزادی و به خصوص آزادی جنسیه. آزادی جنسی رو به معنی هرج و مرج و فحشا میگیرن، در صورتی که این بزرگترین خطایی که شما میتونید بکنید. کسی که یعنی آزادی جنسی به مفهوم آزادی اون چیزی که در غرب اتفاق افتاد و هنوز هم کاملا اتفاق نیفتاده و خیلی توش اما اگر هست، به خاطر اینکه ابزارسازی از بدن انسان فقط هم زن نیست، در تبلیغات هست، در همین اینا رو با هم قاطی میکردن، یعنی میگفتن که آره این آزادی جنسی یعنی همین که مثلا بدن زنها به عنوان کالا، در صورتی که اصلا این نیست. دختران جوانی که آزادی جنسی دارن و به بدن خودشون آگاهن کمتر از همه مورد سوء استفاده این تبلیغات قرار میگیرن، کمتر از همه میتونن دچار فحشا بشن. اتفاقا یک سمیناری بود در پاریس در مورد فحشا، چون ما یک کار میدانی کرده بودیم و 2 تا پلیسای کمیسرای کانادایی آمده بودن اونجا و کتابی نوشته بودن. من کتابشون رو من دادم، گفتن که شما بگین که ما از نظر، برای من گفتن که شما عدن اگه نقدی داشتین در مورد فرهنگی، بلکه بعضی از زنان مهاجر خب به هر حال درگیر این موضوع تو فرانسه که خب فحشای خیابانی 90% زنای مهاجر، ولی اینجا شاید کمتر، ولی به هر حال نه فحشای اینترنتی، چون 2 تا با هم هست. میخوام بگم این درکی که از آزادی وجود داشت، که اون درکی که این آزادی هیچی نیست، همون درک در مورد آزادی جنسی وجود داشت. این بود که انسان آزاده و بعد خودش انتخاب کنه، طرح زندگی خودش. فکری که امروز نوبوار رو برای جوانای ایرانی جذاب کرد، یعنی همون فکری که امروز به علت تجربه 30 سال یا 40 سال، الان دیگه 40 سال شد، بعد از اون شروع شد از دهه 2000، یعنی قبل از اون وقتی که ما فمینیسم در ایران یک نوع تولد دیگه‌ای پیدا کرد، بعد از یک دوره‌ای که مثلا فرض کنیم زنایی مثل شیرین عبادی، مثل مهرانگیز کار سعیشون کردن که از طریق اسلامی یه رفرمایی بالاخره بکنن دیگه. در خارج کشور این آزادی بود و ما نقدای زیادی داشتیم، یعنی توی سمینارهای بنیاد پژوهشی زنان من یادمه که تو همین تورنتو بود، تو اون سالی که من اولین بار اومدم، آقای محسن سعیدزاده که به اسم زنانه در ایران می‌نوشت، به اسم یه اسم زن داشت، اسم زنش رو گذاشته بود اونجا می‌نوشت توی مجله زن، اون آمده بود اونجا. ما با هم یه بحثی داشتیم با آقای سعیدزاده. آقای سعیدزاده میگفت میتونیم از طریق تفسیر اسلامی یه کارایی تو ایران بکنیم. منم گفتم خب چی میگم، به هر حال همتتون بلند، بحثی نیست، ولی نمیتونیم. برای که تفسیر من اینه که شما وقتی با یک حکومت ایدئولوژیک طرفین، اگر در مراکش مثلا تونستن با شاه مذاکراتی بکنن و یه سری آدم‌ها برن تفسیر کنن اینا، برای اینکه سیستم ایدئولوژیک اونجوری نیست که به اون معنی نیست، یک فضاهایی با تازه اونجا بن‌بسته، یعنی تهش اینه که بالاخره نهایت داره، یعنی حد داره، یعنی قانون حمایت خانواده در بیارن ولی باز اینجا اونجاشون میبندن، مثل تونس حتی در دوره بود. این بحثا رو با آقای سعیدزاده داشتیم. بعد اخیراً سلام رسوند، گفته بود که به گلناز زمین سلام برسونید، برای که واقعیتش اینه که این دوره جدید نشون داد که خود خانم کار از خود نوشت دیگه، تو کتابش نوشت که ما اشتباه می‌کردیم که فکر می‌کردیم که اینها حاضرن به حرف ما گوش بده. وقتی قدرت رو گرفته و اونجا وایساده و میگه تو کی هستی که میای به من میگی که من قرآن باید فهمیدم؟ به چه مناسبت؟ من خودم تعلیم دیدم، من خودم مدرسه علمیه رفتم، من خودم آخوند اصلیم. تو زن ضعیفه آمدی به من میگی که بیا قرآن رو اینجوری تفسیر کن، تو باید بری بشینی سر جات. و اینو میگفتن و یک عده‌ای هم زندان کردن و یک عده‌ای هم اذیت کردن. کمپین 1 میلیون امضا یک اقدام بسیار مردم حاجی به امروز حرف میزنه، یک اقدام بسیار مهمی بود که اون موقع ما دوستانی داشتیم اینجا که انتقاد کردن چرا شما از این کمپین حمایت میکنیم؟ برای اینکه در چارچوب نظام نه، مطلقاً برای که
وقتی که شما قضیه ایدئولوژیک این نظام رو فهمیدین، وقتی که کمپین 1 میلیون امضا میاد میگه رجوع به قوانین بین‌المللی، به کنوانسیون‌های بین‌المللی حقوق بشر که رژیم ایران هنوز پس نگرفته. ظاهراً امضاش هست، در اون دوره امضا شده هست. خیلی از حکومت‌های دیکتاتوری اینا رو امضا کردن ولی اجرا نمی‌کنن، ولی امضاش هست. کمپین امضا با استناد به این کنوانسیون‌ها میگفت ما می‌خوایم تمام قوانین تبعیض‌آمیز رو در ایران لغو کنیم. این یعنی لغو شریعت بدون اینکه اسمش رو بگیم. این یعنی اینکه قانون شریعت نمیتونه باشه، چون اگه قرار باشه شریعت تبعیض رو تقدس بهش میگه بر اساس شریعت از اسلام ایدئولوژی درست میکنه، میگه اینه قانون اسلامی اینه و اینطوریه. خب این میاد میگه بر اساس کنوانسیون‌های بین‌المللی چرا ما باید حمایت نکنیم و نگیم که اینا یک فضای بازی برای خودشون درست کردن مجازی که برن تو خونه ها صحبت کنن اینا و به هم دلیل رفتن زندان و اذیت شدن، سرکوب شدن. حالا مثل توده بعضیش الان اینجوریه، درست مثل مبارزاتی که امروز هست. خب این یه دوره بود مال امروز، حالا بعد دوره بعدی هم میگم دیگه تموم کنم. دوره بعدی در اون دوره مسئله حجاب مطرح نمیشد و بارها ما با دوستان کمپین که صحبت کردیم بحث این بودش که میگفتن ما نمیتونیم تو این کمپین حجاب رو بذاریم برای خود کمپین میره کنار، برای که حجاب پرچم ایدئولوژیکه این چیزه و اگر بیاد کمپین ولی میشه بیرون از کمپین‌های ضد حجاب درست کنن، بهانه بکنن، ما نمیتونیم الان این کارو بکنیم. خب این قابل فهم برای من حداقل قابل فهم بود. منتها کسانی بازم نمیتونه، یعنی منظورم اون جرأت و اون هنوز اون فکر وجود البته نوشته میشد، مثلا در خود کمپین 1 میلیون امضا مثلا کوشش مطرح میشد ولی نه مستقیم. نسل بعدی که آمد یعنی از دوره چجوری بگم از کی بودش، یعنی موقعی که در سال 2000 بود 2004 بود کمپین، بعد یواش یواش تو سال 2010 به بعد یه سری زنای ایرانی شروع کردن خود به خود این حجابو از روز اول رسیدن اسلامگرایان به قدرت یک پدیده‌ای بود که همه مسخره می‌کردن در فرانسه وقتی که جامعه شناسای دانشگاهی وقتی که ما گفتیم بدحجابی یک پدیده مبارزاتی میگفتن این حرفا خیلی بیخوده و اینجوری نیست و مثلا مسائل زنای ایرانی این نیست و ولی زنای ایرانی از روز اول بدحجابی رو شروع کردن و بدحجابی در واقع از دهه اول بعد از جنگ، چون جنگ خودش باعث شد که کسی هیچ حرفی نتونه، چون جنگ رو فقط به صورت جنگ نبردید که صدها هزار جوان ایرانی کشته شدن، غیر از اینکه در زندان‌ها ده‌ها هزار نفر جونشون تباه شد و جوونیشون تباه شد، در جبهه‌های جنگ جوانای ایرانی کشته شدن. خب اینا ثروت‌های مملکت بود که کشته شدن. خب غیر از اون یک اتفاقی که جنگ باعث شد این بودش که جامعه مدنی کاملا به عقب مونده شد، یعنی سکوت کامل شد، برای که کسی نمیتونه حرف بزنه وقتی که هجله‌های شهدا و همه تو خیابون مشغول مثلا این همه فضای تبل جنگ و نمیدونم کربلا و نمیدونم وقتی که صدام حسین خواست که صلح کنه اونا نخواستن، البته عراق شروع کرد ولی اونا نخواستن. چرا نخواستن؟ برای که خمینی گفت جنگ برای ما رحمت الهیه، برای که ما میتونیم خودمون و این رحمت الهی این بود که جهاد بیرون یعنی جهاد علیه بیرون با جهاد درون با هم یکی شد و اینا تونستن تمام اپوزیسیون رو سرکوب کنن، جامعه مدنی رو به عقب برونن و پروژه خودشون انجام بدن. منتها این پروژه شکست خورد برای که این پروژه اساساً غیر قابل تحقق بود. یعنی در دوره وقتی جام زهر نوشید، وقتی جام زهر آقای خمینی سر کشید، همون موقعی بود که فساد شروع شد و در دوره جنگ اختلاس‌ها شروع شد. اختلاس مسئله امروز نیست، احتکارها شروع شده بود، تمام این مسائل شروع شد. بعد دوره رفسنجانی به بعد ندای رفرم مطرح شد و در اون دوره بود که به خاطر اینکه اینا می‌خواستن هی عقب بکشن، جامعه مدنی می‌آمد جلو، رژیم میرفت عقب، جامعه مدنی می‌آمد جلو، یه سری فضاهای باز به وجود اومد که تو این فضاهای باز کمپین‌ها تونستن یه مقدار حرکت بکنن، انتشاراتی ها تونستن یه مقدار حرکت بکنن، مجله‌ها انجام شد و بعد دوباره با سرکوب می‌آمدن، جنبش دانشجویی می‌آمد جلو، دوباره سرکوب. اینی که جوانایی که اگه اینجا هستن میتونن اینو عملاً زندگی کنن، ولی من از دور اینو
آدم میدید این عقب کشیدن و جلو کشیدن جامعه مدنی رو و خب خیلی ضرر و زیان داره، ولی در این حال یک دستاوردهایی هم داشته. در مورد زنان از سالهای 2008-2010 این بدحجابی تبدیل شد به بی‌حجابی در واقع یه جورایی، چون اینقدر اینا میرفت عقب و اینا. و وقتی که مسیح علی‌نژاد و من در لندن دیدم یه کلاه اینجوری سرش بود، چه سالی بود؟ اون سالی بود که هنوز نیامده بود آمریکا. بعد خیلی خوش‌زبون قشنگ صحبت می‌کرد اینا تو کافه. من بهش گفتم خانم شما که به این قشنگی صحبت می‌کنید ولی این کلاه رو که گرمه این کافه چرا تر نمی‌گیرید؟ گفتش که من برای که با مادرم قول دادم که این حجاب منه، این علامت حجاب منه، من با مادرم قول دادم که اینو من بعداً توی مقاله نوشتم و اینو برمی‌دارم و که بر نمی‌دارم وقتی اومدم خارج. گفتم اگه یه روز به این نتیجه رسیدی که این بده چی؟ گفت اون موقع مبارزه می‌کنم و کرد. و بعد امروز باز دوباره وقتی آزادی یواشکی درست شد یه عده زیادی باز شروع کردن حمله کردن که آزادی که یواشکی نمیشه، این حرفا چیه؟ درصد این حرفا یعنی بازم مثل همون قضیه کمپینه که یه عده باز حمله می‌کردن که این کمپین چیه، مگه تو ایران میتونه کمپین لغو بشه؟ اصلا مثل اینکه میدونید چجوریه، یعنی ما متوجه ماهیت ایدئولوژیک این نظام نیستیم، فکر می‌کنیم که این همون قضیه شاید، در صورتی که اصلا اینجوری نیست. شما وقتی با یه همچین جریانی مواجه هستیم، هر گونه حرکتی که جامعه مدنی علیه میکنه مطلقاً باید مورد دفاع قرار بگیره، با خاطر اینکه اینا فضاهایی هستش که به وجود میاد و این فضاها رو جوانانی که به هر حال مردم جامعه که عروسک خیمه شبازی که نیستن که قاله این جوانان برن تو مدارس دبستان بهشون جشن تکلیف میدن، دخترها رو از اون سالگی بهشون یاد میدن که شما زن شدین. کارهای بسیار هولناک و کثیفی انجام میشه از نظر آموزشی، ولی این نسل جوانی که در ایران متولد شده و رشد کرده مگه ایناست؟ خب البته معلومه که نسل با دروغ بزرگ شده، معلومه که این نسل جوان و کل جامعه ایران با مسئله دروغ روبرو. تو فیلم‌های فرهادی که از تمای مهمش دروغه. به خاطر چی؟ به خاطر اینکه مسئله ایران دروغه و حتما این تاثیرات روانی داره، ولی ما نمیتونیم مقاومت‌ها رو نبینیم و نبینیم که زنان ایرانی به هر حال در سطح خودشون در اون موقعیتی که داره همه به یک معنا همه موافق نظر من لزوما نیستن یا موافق مثل من فکر نمی‌کنن، ولی وقتی که یک زن میره تو خیابون و اونجا عکس میفرسته برای صفحه آزادی یواشکی معنی داره و این به معنی این هستش که من دارم یک قدم میرم جلو و بعد در مرحله بعدی تبدیل شد به چهارشنبه‌های سفید، یعنی دیگه یواشکیش هم از بین رفت، دیگه عملاً توی خیابون بود و وقتی که ویدئوی موحد به ابتکار شخصی خودش درست دسامبر 2017 بود که در یکی از روزهای ماه دسامبر بود که ویدئوی موحد اون اقدام خیابان دختران خیابان انقلاب کرد و بعد از اون جنبش‌های ماهده شروع شد. یعنی معلومه که این دوتا به هم ربط نداره ولی ربط داره و این رو برای من بسیار تکون دهنده بود که بعضی از خبرنگارای ایرانی و با اینا تمام میکنم که خبرنگارای ایرانی که در ایران برای روزنامه‌های خارجی کار میکنن و خود خبرنگارای خارجی که از اونجا چیز میکردن همش میگفتن این جنبش‌ها اقتصادیه، اینا اقتصادیه، اینا سیاسی نیست و یکی از این خبرنگاران که واقعا خیلی خوب میشناسمش، خانم خیلی خوبی هم هست، یه مقاله هم نوشته بود که نه اصلا این چه ربطی داره این مسئله خیابون انقلاب دختران خیابون انقلاب به این جنبش مربوط نیست، این یه موضوع دیگه است، اون یه موضوع دیگه است، نه همش بزرگنماییه. در صورتی که شما اگر تابلو رو مثلا همون قضیه دیروز امروز وقتی که میذارین شما میبینید که و من یه مقاله نوشتم که به زبان فرانسه که تو سایت خودم هم هست، توی مجله توی سایت ماریان درآمد که اونجا گفتم که خیلی عجیبه که ما همه میگیم اقتصادیه، اینا زحمت کشان، همه چی اقتصادیه، مثل این متوجه این موضوع نیستیم که معلومه که علم‌الهدی و نمیدونم تو مشهد رئیسی اینا میتونن اینو راه بندازن، ولی وقتی از دستشون در رفت و وقتی که در سراسر ایران جنبش‌های انجام شد و وقتی که زحمتکشان شهری آمدن تو خیابون شعارا سیاسی شد، کاملا رادیکال شد و البته مسئله این بودش که پولای ما رو نمیدونم سوریه چی میگفت سوریه رو رها کن، فکر به حال ما کن، این سیاسیه یا اقتصادی هر دوشه، بلکه اون پولاست که میره به شکل سیاسی سرمایه‌گذاری میشه برای صدور ایدئولوژی
و این آدمی که آمده تو خیابون بدون اینکه توتالیتاریسم اسلامی رو نوشته باشه یا خونده باشه یا اصلا منظورش این باشه، خیلی روشن داره میگه که این اتفاقیه که سر ما داره میفته و هم سیاسی هم اقتصادی هم اجتماعی، مسلماً هم به مسئله زنان ربط داره و این بسیار حرف نابجاییه که ما بیایم بگیم که این اتفاقی که ویدای موحد اونجا در اونجا بود ربطی اصلا به فضای سیاسی ایران نداره و ربطی به این شورش‌ها نداره. ناهمزبانیش فقط 10 روزه و بعد از اونم مسلمه که وقتی یک توده وسیعی میاد تو خیابون و شعارهای دیگه مطرح میشه لزوما اونجا شعار حجاب میتونه نیاد. ولی وقتی که این آدما حرف میزنن و میگن که حجاب نمیتونه، اینا از حجاب استفاده میکنن بلکه همه رو سرکوب کنن، خب مسئله حجاب وارد مسئله سیاسی میشه. و وقتی که زنای ایرانی و خانم نسرین ستوده که امروز در زندان و اعتصاب غذاست و به عنوان یکی از سمبول‌های مهم مبارزاتی رو وقتی که دفاع از دختران خیابان انقلاب به عهده میگیره، اینا سیاسیه یا زنانه یا غیر است یا همه اینا با هم آمیخته است. بنابراین مسئله دیروز ما و مسئله امروز ما نتیجه گیری اینه که ما نمیتونیم مسئله زنان رو فقط به شکل مسئله زنان بدون نگاه کردن به اون تابلوی بزرگی که من سعی کردم در این از دوره مشروطه بگم که معضلات ما چجوری بود و ما چجوری به این موضوع برخورد می‌کردیم و تحول ما چی بود و نقد ما به اون فکر چی بود و امروز بیش از همیشه باید متوجه این موضوع باشیم که مسئله مثلا اون چیزی که به موقعیت رابطه زنان و مردان، مسائل زنان، آزادی جنسیتی، مناسبات جنسیتی برمیگرده در مرکز تغییر و تحولات سیاسی ایرانه. به هیچ عنوان یک مسئله فرعی نیست با توجه به همه دلایلی که مطرح کردم و این رو باید خیلی جدی‌تر گرفت و خیلی جدی‌تر به این موضوع کرد و پدیده‌هایی مثل ویدا موحد که طبیعتاً ربطش به مسئله نژاد روشنه، اینا رو ما نمیتونیم تخطئه کنیم به این دلیل که خانم علی‌نژاد در تلویزیون صدای آمریکا، یعنی این کار رو اگه بکنیم درست همون کاری است که دقیقاً جمهوری اسلامی می‌خواد بکنه. ما میتونیم نقد خودمون رو به این فکر داشته باشیم، میتونیم بحث خودمون رو به این فکر داشته باشیم، ولی نباید فراموش بکنیم که این اتفاقها اگر که در تلویزیون اونجا باشه، اگر در جامعه ایران زنانی وجود نداشته باشن که اون عکس‌ها رو بفرستن، اگر کسایی وجود نداشته باشن که برن اون پرچم رو تکون بدن، اصلا معنای وجود پیدا نمی‌کنه. بنابراین تخطئه کردن به حساب اینکه اینا از بیرون اونا از داخله، این و اصلا اساساً خارج داخل کردن به طور کلی. وقتی شما یه جامعه‌ای دارید که میلیون‌ها ایرانی به دلایل متفاوت با موج‌های متفاوت تبعید و مهاجرت آمدن بیرون و یک دیاسپورای خیلی خیلی مهم وجود داره که در تاریخ اسپانیا ما دیدیم که این دیاسپورای اسپانیایی چجوری نقش بازی کرد، نه به این معنی که اتفاقات از بیرون میخواد بشه. من خودم یکی از کسانی هستم که عقیده دارم همه چیز اون چیزی که اتفاق اصلی از درون ایران شروع خواهد شد و باید ولی به معنی نیست که اون چیزی رو که در بیرون اتفاق میفته جدی گرفته نشه، تخطئه بشه به حساب اینکه این اصل قضیه ایران نیست. خیلی ممنونم از توجهتون.